مثل دامن راسته برای طراحی الگوی دامن با فون کم هم به 3 اندازه نیاز داریم: دور کمر، دور باسن و قد دامن، که من دور کمر رو مثل جلسه قبل 68، دور باسن رو 98 و قد دامن رو 80 در نظر گرفتم. باز هم برای شروع رسم از ابزار درا مود استفاده میکنیم. رسم یک مستطیل رو انتخاب میکنیم، یک کلیک میذاریم توی صفحه و کلیک دوم رو هر جایی که شد. مقدار اولیه که وارد میکنیم دور باسن تقسیم بر 2 به اضافه 1 سانتیمتر آزادیه. عدد رو وارد میکنیم، اینتر. مقدار دوم قد دامنه، اینتر و ولیدیت. از ابزار زوم سلکتد استفاده میکنم و میریم سراغ ابزار شیپ مود. خط بالا انتخاب میشه و این خط رو تقسیم بر 2 قسمت مساوی میکنم. پس اینجا عدد 2 رو وارد میکنیم، اینتر و دیواید. برای خط پایین هم دقیقاً به همین صورت عمل میکنیم. تقسیم بر 2 قسمت مساوی میشه، اینتر و دیواید. بلندی باسن رو بین 20 تا 22 سانت در نظر میگیریم. بستگی به قد فرد داره که من اینجا حد وسط رو در نظر میگیرم و 21 سانت رو وارد میکنم. برای حرکت در خلاف جهت عقربه های ساعت عدد منفیه و در جهت عقربه های ساعت عدد مثبته. پس اینجا چون به سمت پایین و خلاف عقربه های ساعت هستم منفی 21 رو وارد میکنم و اینتر. برای جهت مقابل هم باز هم به همین صورت عمل میکنم، با این تفاوت که این بار در جهت عقربه های ساعت هستم. پس عدد مثبته، مثبت 21 رو وارد میکنم و اینتر روی کیبورد رو فشار میدم. حالا میام با ابزار گارمنت و بعد گزینه تکنیکال لاینز میام این 4 تا نقطه رو هر کدوم به نقطه مقابلش وصل میکنم. اینجا بعد از کلیک کردن درگ نمی کنم، فقط به سمت پایین میام. همه این مراحل شبیه به مراحل رسم دامن راست است. این بار هم این نقطه رو کلیک می کنم و مقدار دی وای رو توی قسمت Move from Current مثبت 1 در نظر می گیرم تا این نقطه 1 سانتیمتر رو به بالا بره. بعد برای اینکه مقدار اضافی و اختلاف دور کمر و باسن رو که 15 سانتیمتر بوده یه مقداریش رو به درز پهلو بدم، از این 15 سانت 4 سانت رو به الگوی جلو میدیم و 3 سانت و نیم رو برای الگوی پشت در نظر میگیریم که مجموعش میشه 7.5 سانتیمتر. پس منفی 4 رو وارد میکنیم، اسپیس روی کیبورد رو فشار میدیم و بعد 3.5 اینتر. حالا میام فلش موس رو روی این نقطه چند ثانیه نگه میدارم تا این نقطه مرجع بشه و وقتی اون 2 تا فلش قرمز رنگ رو دیدم میرم توی قسمت گاید و میخوام به دیوای مقدار بدم. تا خط باسن 22 سانت شده بود، 21 سانت که بلندی باسن رو در نظر گرفته بودم و بعد 1 سانت از این نقطه رفته بودم بالا، پس شده بود 22 سانت. حالا میخوام 3 سانتیمتر بالاتر از باسن رو براش در نظر بگیرم، پس قاعدتاً باید 19 سانت از این نقطه بیام پایین، ولی چون در خلاف جهت عقربه های ساعت هستم پس عددم منفی 19 میشه. حالا این نقطه مرجع رو درگ میکنم تا روی خط جدیدی که به وجود آورده بودم. حالا با ابزار گارمنت این خط وسط رو سلکت میکنم و از ابزار کات پیس وید لاین استفاده میکنم تا این 2 تا الگو رو از هم جدا کنم. در واقع الگوی پشت و جلو از هم جدا میشه. حالا میتونم الگوی اصلی و الگوی مادر رو با زدن دکمه دیلیت روی کیبورد حذف کنم چون دیگه بهش احتیاجی ندارم. با ابزار گارمنت اولین الگو سلکت میشه و بعد این خط رو سلکت میکنم و دیلیت. این خط هم سلکت میشه و دیلیت.
میتونم الگوی بعدی رو هم سلکت کنم، این خط سلکت و دیلیت و این خط رو هم به همین ترتیب دیلیت میکنم. حالا میام سراغ الگوی پشت و با ابزار شیپ مود خط بالا یعنی خط کمر رو سلکت میکنم و با ابزار ترن تو کرو یه انحنای 90 درجه‌ای بهش میدم. برای الگوی جلو هم به همین صورت عمل میکنم. دوباره خط کمر الگوی پشت رو سلکت میکنم و با ابزار دیواید سگمنت این قسمت رو تقسیم بر 3 قسمت مساوی میکنم. اینتر و دیواید. حالا میتونم نقطه‌ای که نزدیک به درز بغل هستش رو دیلیت کنم. با درگ از سمت چپ به راست این نقطه رو انتخاب میکنم و دیلیت. با ابزار میجر مود و بعد گزینه measure distance between 2 points میام حد فاصله این نقطه تا این نقطه رو اندازه گیری میکنم که اینجا میبینیم مقدارش رو داده 7 و 18. حالا دوباره با ابزار شیپ مود میام این نقطه پایین رو سلکت میکنم و بعد با ابزار create a new point همون مقدار 7 و 18 رو براش در نظر میگیرم تا دقیقاً مقابل اون نقطه دیگه به دست بیاد. حالا با ابزار گارمنت و تکنیکال لاینز این دوتا نقطه رو به هم وصل میکنم بدون درگ کردن. از 15 سانت اختلاف کمر و باسن 7 سانت و نیم رو از درز بغل پنس گرفتیم و حالا 7 سانت و نیم دیگه باقی مونده که من 4 سانت و نیم رو برای پشت در نظر بگیرم و 3 سانت رو برای پنس جلو. پس نقطه ایجاد شده توی الگوی پشت رو سلکت میکنم، create a new point رو انتخاب میکنم و 2 سانت و 25 و منفی 2 سانت و 25 بهش عدد میدم و اینتر رو فشار میدم. حالا روی این نقطه نگه میدارم ماوس رو تا قرمز بشه و بعد دیوای رو این بار 18 منفی 18 در نظر میگیرم تا یه خطی با اختلاف یعنی با فاصله 18 سانتی متر پایین تر از همین نقطه بهم بده و حالا این نقطه رو درگ میکنم تا روی خط ایجاد شده و رها میکنم. روی نقطه نگه میدارم تا خط و فلش ها از بین برن. حالا با ابزار گارمنت این خط وسط رو سلکت میکنم و دوباره از کات پیس ویت لاین استفاده میکنم تا این دوتا قطعه از هم جدا بشن. با ابزار پیس مود میام از هم دیگه جداشون میکنم کاملا و میتونم الگوی اصلی رو حذف کنم با فشار دادن دکمه دیلیت روی کیبورد. با ابزار گارمنت این الگو سلکت میکنم، این خط رو سلکت میکنم و دیلیت. الگوی بعدی سلکت، این خط انتخاب میشه و دیلیت. در حال رسم دامن با فون کم هستیم و من برای این دامن یه عوضمان 3 سانت و نیمی در نظر گرفتم. پس ابزار شیپ مود رو انتخاب میکنم و برای اضافه کردن این 3 سانت و نیم عوضمان 2 تا مسیر دارم. یکی این که همین ابزار شیپ مود رو انتخاب کنم و بیام این نقطه رو سلکت کنم و با دکمه جهت روی کیبوردم 2 سانت به سمت چپ بیام و یا اینکه نقطه رو سلکت کنم from current به DX عدد بدم که خب 1 سانت و نیم از عوضمان من باقی مونده بود، پس منفی 1 و نیم بهش میدم و اینتر. دوباره با ابزار measure مود و این بار marry by 2 points رو انتخاب میکنم. میخوام این الگو رو به اون قطعه
متصل کنم. پس اول میام این الگو رو سلکت میکنم، نقطه 1 رو انتخاب میکنم، نقطه 2 و حالا از این الگو نقطه 1 و نقطه 2 مری. حالا باز این دو قطعه از هم جدا هستن، میخوام کاملا به هم دیگه متصل بشن. پس میام ابزار پیس مود رو انتخاب میکنم، این الگو رو سلکت میکنم، کنترل رو نگه میدارم و الگوی بعدی رو سلکت میکنم و join pieces in a new piece این رو انتخاب میکنم و به این ترتیب این دو قطعه به هم متصل میشن. حالا میخوام پنسی که توی قسمت پشت ایجاد شده رو منتقل کنم. پس لازمه که بیام روی این نقطه کلیک کنم و همون 18 سانتی که اومده بودم پایین رو برم بالا. پس از قسمت Move Parent DIY رو 18 در نظر میگیرم و اینتر. و بعد میام با همون ابزار شیپ مود روی این نقطه درگ میکنم از چپ به راست و دکمه دیلیت روی کیبورد رو فشار میدم تا حذف بشه. این خط حالا انحناش رو از دست داده، پس دوباره با ابزار ترن تو کرو یه انحنای 90 درجه‌ای بهش میدم. روی این سه تا نقطه همزمان درگ میکنم و دیلیت. حالا برای اینکه این پنس رو دوباره ایجاد کنم، چون در حال انتقال پنس هستیم، این خط رو دوباره به دو قسمت مساوی تقسیم میکنم، اینتر و دیواید. اینطوری مرکز پنس هم ایجاد میشه. با ابزار گارمنت این نقطه رو سلکت میکنم و این بار از ابزار کرییت ا دارت استفاده میکنم و اینجا برای پشت ما یه پنس 4 سانتی در نظر گرفته بودیم. پس عدد 4 رو وارد میکنم، اینتر و نکست. طول پنس پشت رو بین 13 تا 15 سانت در نظر میگیریم، بسته به قد فرد داره که من حد وسط 14 رو در نظر میگیرم، اینتر و ولیدیت. و این پنس رو میخوام ببندم، پس از این گزینه استفاده میکنم. دوباره با ابزار شیپ مود خط پهلو رو انتخاب میکنم و یک کمی بهش انحنا میدم تا از اون حالت صاف در بیاد. و الگوی پشت رو انتخاب میکنم، کپی و پیست و با ابزار هوریزونتال فلیپ الگو رو در جهت درستی قرار میدم. اینطوری 2 تا قطعه پشتمون تکمیل شد. حالا میرم سراغ الگوی جلو و با ابزار شیپ مود خط کمر رو تقسیم از قسمت مساوی میکنیم، اینتر و دیواید. به این نقطه‌ای که نزدیک به درز پهلوی نیازی نداریم، پس دیلیتش میکنیم و بعد با ابزار میجر مود و با استفاده از این گزینه فاصله این نقطه تا این نقطه رو اندازه گیری میکنیم. این فاصله مساویه با 7.2 سانتی متر. پس با استفاده از ابزار شیپ مود و استفاده کردن از این گزینه میایم یه نقطه با حد فاصله منفی 7.2 اینجا ایجاد میکنیم. یه نقطه دقیقا مقابل نقطه بالایی ایجاد میشه و بعد با ابزار گارمنت و استفاده از گزینه Create Technical Lines این 2 تا نقطه رو به هم دیگه وصل میکنیم. مود میگیم که پنس جلو رو که 3 سانت برش در نظر گرفته بودیم رو ایجاد کنیم. منفی 1.5 یه اسپیس میزنم و 1.5 اینتر. حالا 2 تا نقطه دارم با فاصله 1.5 از مرکز پنسه. روی این نقطه نگه میدارم تا 2 تا فلش قرمز ایجاد بشه و بعد دوباره مقدار DIY رو منفی 18 در نظر میگیرم تا یه خط راهنما
و فاصله 18 سانت از این نقطه به وجود میاد. حالا این نقطه رو درگ میکنم روی این خط، روی خط جدید، و بعد دوباره روی این نقطه چند ثانیه نگه میدارم تا خط و فلش از بین برن. با استفاده از ابزار گارمنت و استفاده از این گزینه این دوتا قطعه رو برش میدم. برای عوض دادن به الگوی جلو هم مثل پشت عمل میکنیم. این نقطه سلکت میشه و مقدار dx رو مثبت 2 در نظر میگیریم. اینتر. و از این نقطه هم به اندازه 1.5 سانت به سمت راست میریم. اینتر. و حالا با استفاده از ابزار گارمنت این خط سلکت میشه. دیلیت. و این الگو سلکت، این خط رو هم دیلیت میکنیم. حالا لازمه که این دو قطعه رو به هم متصل کنیم. پس از ابزار میجر مود استفاده میکنیم. نقطه اول، نقطه دوم و از این الگو هم نقطه اول و نقطه دوم و مری رو انتخاب میکنم. حالا با ابزار پیس مود این الگو سلکت میشه. کنترل رو نگه میدارم و الگوی بعدی رو سلکت میکنم و با استفاده از جوین پیسز این دوتا الگو به هم متصل میشن. حالا لازمه که انتقال پنس انجام بگیره. پس با استفاده از شیپ مود و مقدار دی وای رو همون 18 سانتی که اومده بودم پایین در نظر میگیرم و اینتر. حالا لازمه که این نقطه رو درگ کنم و دیلیت. انحناش از بین میره و این نقطه ها رو هم دیلیت میکنم و حالا به خط پایین با استفاده از ترن تو کرف یه انحنای 90 درجه ای میدم. انتقال پنس انجام میدادیم. پس لازمه که پنس رو دوباره ایجاد کنیم. نقطه پهلو رو انتخاب میکنیم و به مقدار منفی 8 سانت میایم داخل. حالا با استفاده از ابزار گارمنت این نقطه رو دوباره سلکت میکنیم و گزینه ایجاد پنس رو انتخاب میکنیم. میخواستیم که عمق این پنس به اندازه 3 سانت باشه. پس عدد 3 رو وارد میکنیم. اینتر و نکست. طول پنس رو برای جلو به اندازه 8 تا 10 سانت در نظر میگیریم. من حد وسط رو در نظر میگیرم 9. اینتر و این پنس رو هم میبندم و به این ترتیب الگوی جلو هم ایجاد میشه. از اونجایی که الگوی جلو یک تکه هستش میام با شیپ مود این نقطه رو از بین میبرم و بعد از ابزار گارمنت استفاده میکنم. ایجاد الگوی متقارن و نقطه اول سلکت میشه. نقطه دوم و به این ترتیب میرم سراغ ابزار پیس مود و نمایش تکه متقارن رو انتخاب میکنم و اینم از الگوی جلو. حالا همه چیز آماده است و فقط لازمه که کمر دامن رو رسم کنم. پس میرم سراغ ابزار درا مود. رسم یک مستطیل انتخاب شده و بعد توی این قسمت مقدار دور کمر رو به اضافه حالا مقدار اضافی که در نظر میگیریم وارد میکنیم. اینتر. طول کمریتون هر چقدر که میخوایم بشه وارد میکنیم و اینجا با استفاده از این نشانه که روی الگوها هست هم بهشون حق دوخت میدم. و به این ترتیب الگوی دامن با فون کم هم آماده شد.